به نام خالق هستی. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 15. راه کسانی که قلبشان پر از خوبی است همیشه باز است. بعد از کمی راه رفتن چند باغ دیدم. بعد از اینکه انگورهای سبز را دیدم احساس کردم جادو شدم. کسی را دیدم که به آرامی انگور میچیند، همچون پیکاسو در حال نقاشی. او نیز جلوی چشمم بود و با قیچی باغبانی داشت انگور میچید. کاملا مشخص بود که خیلی در کارش غرق شده است. با سر و وضعی متین و تمیز، پیراهن آستین کوتاه آبیش اتو کشیده بود. شلوار خاکی رنگش هم تر و تمیز بود. نمی توانستم او را نگاه نکنم. بیش از آن صبر نکردم و به او نزدیکتر شدم. خیلی نگذشته بود که متوجه حضور من شد و با کنجکاوی و کمی نگرانی به من خیره شد. گفتم سلام. گفت علیک سلام. گفتم وقتی در باغتان قدم برمی دارم انگار با کفش کثیف وارد خانه تمیز می شوم. دست خودم نیست. این را که شنید لبخند زد. وقتی به او رسیدم پرسیدم حالتان چطور است؟ گفت خوبم. بفرما نزدیکتر بیا. کدام موسم تو را اینجا آورده؟ گفتم به قدری غرق در کارتان بودید و به زیبایی انجامش میدادید که شایسته گفتن دست مریزات هستید. خواستم حال و احوالی از شما بپرسم. گفت ای والله، این باغ درمانگاه من است. کار کردن با انگورها حال من را خوب می کند. در این دنیا کاری بهتر از بودن در باغ هست؟ گفتم حق با شماست. باغبان به احتمال زیاد 50 ساله بود. به پیشانیش چین افتاده بود. با عینک باریک خود که در روی نوک بینیش گذاشته بود، طوری که انگار کتاب می‌خواند، انگورهایی را که چیده بود گردگیری می‌کرد. پرسید در میان این باغ‌ها دنبال چه می‌گردی؟ اهل این اطراف نیستی؟ گفتم با دوستم به جاده زده ایم و داریم می‌گردیم. با دقت به صورتم نگاه کرد و هنوز فکرش درگیر بود. پرسید انگار تو را از جایی می‌شناسم، نه؟ گفتم نمی‌دانم. انگار به نظرم آشنایی. از شبکه اجتماعی استفاده می‌کنید؟ ممکن است آنجا دیده باشید. بله. با حالتی آسوده ادامه داد من مطالب تو را دنبال می کنم. کلی داستان به اشتراک می گذاری. گفتم بله متشکرم. آن زمانها توجه خیلی زیادی به شبکه‌های اجتماعی می شد. بیش از 1 میلیون نفر مطالبم را دنبال می کردند. بخشی از ویدیوها و مطالبی را که در سمینار می گفتم آنجا به اشتراک می گذاشتم. باغبان گفت عجب تصادفی، از کجا به کجا؟ باور کردنی نیست. گفتم چرا نیست؟ در این دنیا چه اتفاقها که حتی وقوعشان در ذهنمان هم نمی گنجد. باز لبخند زد. چارلی عمیق روی گونه راستش داشت. با هیجان موبایلش را از جیبش درآورد و گفت ببین 3 روز پیش ویدیویی از تو به اشتراک گذاشتم که در مورد داستان درخت سپیدار و بته کدو تنبل صحبت می کردی. می بینی؟ گفتم بله می بینم. ممنونم. زنده باشید. گفت آفرین به تو جوان. همانطور که داشت دوستانه به شانه‌ام میزد ادامه داد در چنین سنی عجب کارهای خوبی میکنی. تو را تحسین میکنم. با دوستت کدام هتل میمانید؟ هتل نیستیم. در فاصله 1 کیلومتری از اینجا چادر زده ایم. امشب هم در چادر هستیم. فردا میرویم. آنجا چه کار دارید؟ بیایید مهمان من باشید. من هم فردا به ازمیر برمیگردم. شب با هم صحبت میکنیم. با صحبتهای دلنشین تو آشنایی دارم. دستکش‌هایش را درآورد و با سلیقه زیادی تا کرد و در کیف کنارش گذاشت. گفت بیا برایت چایی دم کنم. گفتم دوستم نگرانم می شود.
گفته بودم تا 10 دقیقه دیگر باز میگردم. نیم ساعت شده. قولم 2 رو از آب در آمده. بهتر است بیشتر از این نگرانش نکنم و باعث دلواپسیش نشوم. او را هم بردار و بیا، وسایلتان را جمع کنید. میخواهی با ماشین دنبالش برویم؟ گفتم نه، زحمت نکشید. اول من بروم. از او هم بپرسم. اگر شد با هم میاییم. بسیار خوب، اما عجله کنید. ببینم غذا خورده اید؟ نه، نخورده ایم. چقدر خوب. غذا را هم مهمان من. تا 1 ساعت دیگر بیایید. منتظرتان هستم. حس می کردم که او از دیدن من خوشحال شده است، اما بیشتر به خاطر اینکه دوستی پیدا کرده بود که تنهاییش را با او پر کند شاد شده بود. آن لحظه حدس زدم که به تنهایی زندگی می کند. طوری به نظر می رسید که بیش از اینکه به صحبت نیاز داشته باشد به کسی احتیاج دارد که او را بفهمد. همیشه هم همین طور است. انسان در واقع زمانی خوشحال می شود که کسی او را بفهمد، نه زمانی که کسی با او صحبت می کند. تشکر کردم و از او جدا شدم. وقتی به سمت چادر باز می گشتم، شادی وصف ناپذیری در دلم بود. برای پیدا کردن 1-2 میوه برای دنیز راه افتاده بودم، اما بعد از گرسنگی 24 ساعته صحبتی گرم کنار سفره غذا قسمتمان شده بود. خب مولانا هم گفته است که راه کسانی که قلبشان مملو از خوبی است همیشه باز است. خدا را شکر که تا اینجا راهمان به بن‌بست نخورده بود. هر قدر هم به ما فشار آمده باشد، حتی وقتی دنیز آسیب دید یا گرسنه بودیم، راه به شکلی برایمان باز می شد. وقتی دنیز مرا جلوی در چادر دید گفت معلوم هست کجایی؟ مردم از نگرانی. فکر کردم من را ول کردی و رفتی. گفتم مگر من چنین کاری می کنم عزیزم؟ همسفرمان را وسط راه ول نمی کنم. هیچ رنگی هم عوض نمی کنم. خیالت راحت. تا حالا در این مورد صحبت نکرده ایم، اما این هم یکی از قواعد راه است. رفیق کوچولو، باید از همراهت حمایت کنی. مولانا چه می گوید؟ این راه ها به تنهایی طی نمی شود. ما هم تنها نیستیم. تازه خبرهای خوبی برایت دارم. تو را میبرم غذا بخوریم. تمام آثار نگرانی در چهره دنیز در لحظه ای از بین رفت. نگاهش یخ زد و از گرسنگی خیلی بیحال شد. وقتی خبر خوب را شنید چشمانش از شادی برق زد. گفت یعنی آمدی من را ببری تا غذا بخوریم؟ پس قواعد راه چه شد؟ چجوری به رستوران می رویم؟ پول نداریم. سر و وضعمان هم داغان است. من هم با ناراحتی و صورتی افتاده گفتم رستوران نمی رویم که خدا یک مهمان نواز سر راهمان قرار داد. بهتر است بگویم یک باغبان می خواهد ما را مهمان کند. دنیز با شوخی پاسخ داد بیا تحویل بگیر. حالا هم که من داشتم به گرسنگی عادت می کردم، غذا سراغمان آمد. بله، زندگی این طور است. دیگر دنیز جان، وقتی محتاج چیزی باشی از تو فرار می کند، اما وقتی بی نیاز از آن شدی خود به خود به طرفت می آید. جمله زیبایی در این مورد هست: چیزهایی که در زندگی بیش از هر چیز آنها را می خواهید، زمانی که با اشتیاق منتظرشان هستید به سویتان نمی آیند. این مثل این است که زندگی به تو میگوید تا تو نگاه کنی من نمیتوانم خودی نشان دهم. دنیز قهقه زد و تکرار کرد تا تو نگاه کنی من نمیتوانم خودی نشان دهم و بلند و بلندتر میخندید. گفت خیلی جالب بود. تا آخر عمرم این حرفت یادم نمی رود. به نظر تو هم عجیب نیست؟ میخواهی نمی شود. بعد که رها می کنی به خودی خود به سراغت می آید. در خانه هم وقتی دنبال چیزی می گردم پیدا نمی شود، اما وقتی دنبالش نمی گردم جلوی چشمم ظاهر می شود.
گفتم بجنب، حاضر شو، کسی چه می‌داند که دیگر چه چیزی در انتظار ماست. ما هم چادرها را بستیم و جمع کردیم. کوله پشتی هایمان را کول کردیم و پیش باغبان رفتیم. در راه متوجه شدم که حتی اسم او را هم نپرسیدم. نمیدانم چرا، اما باغبان گفتن به او برایم خوشایند بود. راه رفتن دنیز هم خیلی خوب شده بود. معلوم بود درد نداشت. واقعا هم 2 روز استراحت حالش را خوب کرده بود. وقتی به باغ رسیدیم دیدم چایمان خیلی وقت است دم کشیده. باغبان وقتی ما را دید گفت بیایید جوانها، برایتان چای همرنگ انار دم کردم. در کنارش هم چیزی که غافلگیرتان می کند. وقتی چای را در فنجان می‌ریخت، هر دویمان از رایحه عالی چای که در محیط پراکنده می‌شد سرمست شده بودیم. اما دوستمان شیرینی را که دید کم مانده بود غش کند. واقعا هم غافلگیر شده بودیم. شیرینی های گرم و تازه، چقدر دلم هوس چای و شیرینی کرده بود. دنیز از شادی داشت پر در می آورد. باغبان همزمان که داشت بقیه شیرینی را که از فر در آورده بود و هنوز گرم بود نشان می داد گفت اسم این چیرت ماست. در چاناکاله شیرینی مشهوری است. تعریف از خود نباشد اما خیلی خوشمزه درستش می کنم. انگشتانتان را هم می خورید. همانطور که حد زده بودم شیرینی را خودش پخته بود. خودش در باغ قدم می زد و انگورها را می چید. برای خود دنیای کوچک و دور از تجملی ساخته بود و دنبال راهی می گشت تا تنهاییش را سر کند. معلوم بود که در زندگی داشت خودش را سرگرم می کرد. به احتمال قوی غذایش را هم خودش می پخت و برای اینکه در تنهاییش دیگران را شریک کند به آنها هم می داد. دنبال همراه برای خودش می گشت. دنیز گفت شما را خدا برای ما فرستاده. به قدری گرسنه بودم که نمی توانم بگویم. بعد مختصر خودش را معرفی کرد. بارها از باغبان برای اینکه در خانه‌اش را برای ما باز کرده بود تشکر کرد. فکر نمی کردم در طول زندگیش اینگونه به کسی احساس دین داشته باشد. گویی تا به حال اینطور از ته دلش از کسی تشکر نکرده بود. باغبان گفت اسم من احمد است. کاملا معلوم بود که از گرسنگی دنیز خیلی تعجب کرده بود. با خنده گفت پسرم هاکان، تو چرا این جوان را اینقدر گرسنه نگه داشتی؟ به شوخی گفتم سیر کردن دنیز کار سختی است. انگار از روزی که به دنیا آمده است گرسنه است. همه با هم می‌خندیدیم. وقتی کنار سفره نشستیم تمام لقمه هایی که می‌خوردم را مزه می‌کردیم و با لذت شکممان را سیر کردیم. کلبه چوبی که باغبان حدس می‌زدم با دستان خودش آن را در باغ ساخته بسیار متواضعانه بود، اما همانقدر لذت بخش و پر از آرامش بود. با وجود اینکه فقط چند وسیله داشت، انسان احساس می‌کرد که انگار هیچ گونه کمبودی در آنجا نیست. میزی که جلوی کلبه قرار داده بود برای ما به غنی‌ترین سفره دنیا تبدیل شده بود که برای من خیلی ارزشمندتر از گران قیمت‌ترین رستوران‌ها بود، چون او این سفره را به میل خودش برایمان پهن کرده بود، بدون چشم داشت، بدون منفعت طلبی و کاملاً سخاوتمندانه. با حیرت به این کلبه بی تکلف، میز دستساز کوچک جلوی در، چاه کنارش، خنکی آبی که در پارچ بود و از چاه پر شده بود نگاه می کردم. از طرف دیگر دلم می خواست باغبانی که ما را مهمان کرده بود بیشتر بشناسم. متاسفانه چشم دنیز هنوز هیچ چیز را نمی دید. اگر رهایش می کردم کل ظرف شیرینی را در معده خودش خالی می کرد. احمد باغبان کم مانده بود زبانش را از شدت شکم پرستی دنیز
قورت بدهد. یک فنجان چای در دستش همانطور خشکش زده بود و دنیز را تماشا می کرد. بعد گفت نه تو این جوان را گرسنه نگه داشتی. طفلکی از گرسنگی داشت می مرد. با خنده گفتم اینطور پیش آمد دیگر. پسرم هاکان یعنی چی پیش آمد؟ پوست و استخوان شده، انگار از قحطی در آمده. این کارها چیست؟ خیر باشد. شما چه بلایی سر خودتان می آورید؟ نفهمیدم این چه جور سفری است دیگر. در دلم گفتم به خشکی شانس الان احمد باغبان و دنیز دست به دست هم می دهند و به من غر می زنند. دیگر بعد از این نمی توانم حریف هر دویشان بشوم. برای اینکه بحث گرسنگی را خاتمه دهم بلند شدم و چای ریختم. کمی شرح سفرمان را برایش گفتم. گفت چه خوب، مگر جوانهای این دوره و زمانه هم از این کارها می کنند؟ آفرین بر شما. نگاهش خیره ماند و به فکر رفت. متوجه شدم که وقتی در فکر فرو رفت حزن و اندوهی بر چهرهش نقش بست. گفت در کل زندگیم کاری برای خودم انجام ندادم. هر کاری که در 5 سال اخیر انجام دادم صرفاً برای انجام دادنشان بوده است، نه بیشتر. با خودم گفتم که خدا می‌داند چه اتفاقاتی تجربه کرده که اینطور تنها شده است، چون انسان به این دلیل خود را به تنهایی می‌کشد که بیشتر صدمه نبیند. جنبه غلط زندگی منیت انسان را به سوی تنهایی می‌کشاند. کنجکاو بودم اما باز چیزی نپرسیدم. نمی‌خواستم مجبورش کنم چیزی بگوید تا زمانی که خودش بخواهد، چون یادآوری همیشه برای همه خوب نیست. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.